اگه اومد باهاش فرار میکنی؟ نه بابا. پس چرا گفتی بیاد؟ همینجوری با خودم گفتم حالا بذار بیاد، اون وقت اگه اومد بهش یه چیزی میگم اگه عاشقی پس ثابت کن. منظورت چیه؟ دیگه چجوری باید ثابت کنی؟ پلیسا شکنجهش کردن، برات کافی نیست؟ باید ببینم بابا شکنجهش میکنه. الان فقط پلیسا شکنجهش کردن، اما بابا میکشتش. بیا این ور. اگه حمید بشنوه همینجا میشینه و دیگه تکون نمیخوره. حالا بگو وقتی اومد باید چی کار کنی؟ فردا روز عقدته. اگه بخواد همینطوری بیاد عمران مخیز بیچارش میکنه. برای همین گفتم بیاد. خودش شخصا بیاد تا بتونه عقدمو کنسل کنه. چجوری کنسل کنه؟ اون قلدر که نیست. پس حداقل بهم بگه کیه؟ اصلا چرا عاشقمه؟ اگرم عاشقمه چی کار میتونه بکنه؟ ای بابا خب تو راهای ساده ترم داری. از همون دیواری که اون اومده میتونی تو هم بپری بری اونور. عاشق شده خب محضریش کنید. این راه دیگه قدیمی شده هایده. اگرم بخوای ازدواج محضری کنی آبروی خانواده دختر تو همون محضر از بین رفته. من میخوام که آبروی بابا حفظ بشه و منم عاشقش بشم. یعنی تو هنوز عاشقش نشدی؟ کم کم، اما هنوز کار داره. چی کار داری؟ اگه عقدو کنسل کنه بهش میگم که منم دوست دارم. اگه کنسل نکرد چی؟ اون وقت میگم تو چه خری هستی. خیلی راحت. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن. جون ایلیا میگه که برای عشق باید سرتو بدی، چون سایه کربلا روی عشق افتاده. اینو که خودم بهش گفتم، ولی وقتی که ترسوندمش اون خندید. خودت یادته، حتی تو رو هم ترسوندم. بهت گفتم که جلوشو بگیری. اگه دوستم داره حتما کتک میخوره. اون موقع تو هم حرفمو جدی نگرفتی، فکر کردی قضیه سریع حل میشه. الان که نمیتونه بیاد بهش بگو برای مردن یه بهونه پیدا میشه. آقا یوسف، کسی که عاشق تب میکنه اگه تبش بالا بره با کتک پلیس خوب میشه. بگو یک شنبه اسمشو عوض کنه، یا دیگه جلوی هیچ زلیخایی شیر نشه بگه که اسم من یوسفه. یوسف، تاج کجاست؟ خوابیده. خیالش که از کار راحت شد گرفت خوابید. کجا میری؟ خونه؟ برو خونه ی زلیخا، همون جوری که از دیوار رفتی. اون الان منتظرت نشسته. به هم زنگ زده بود، گفت بری پیشش. یعنی این که اون عاشقت شده، اما روزی که فرداش روز عقدشه. گفت اگه عقد کنسل بشه اون وقت من عاشقش میشم. عقد فرداست؟ آره، اما خواست که امشب بری دیدنش. امشب رو پشت بوم منتظر توه. ساعت چند؟ گفت امشب، ولی نگفت ساعت چند. گوش کن، تو که نمیتونی راه بری. فردا هم نمیتونم زنده بمونم. بالاخره یه جوری راه میرم، اما بعدا نمیتونم زنده باشم. تاج بلند شو. تاج، یوسف رفته خونه ی زلیخا. لطفاً برو دنبالش. به تو گفت میره؟
خودم گفتم بره. زلیخا به هم زنگ زد گفت بگو یوسف بیاد عقدمو کنسل کنه. فردا روز عقدشه. اون چطوری میتونه عقدو کنسل کنه؟ اونا حتما یوسفو میکشن. اومد. حمید این عوضی و مورد هدف بگیر و بهش یک گلوله شلیک کن. یوسف! چی شده؟ نادیا تاج، من بهش گفتم برو دنبالش. اونم رو پشت بوم بهش شلیک کردم. بخواب. اونم رو همون پشت بوم مرد. چیزی نیست. لامپو خاموش نکن. من زود میام. آروم بخواب.